بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بینندگان عزیز و محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات مطرح شده و رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز میتونید که سوالات شرعی خودتون را با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا در برنامه های بعدی ما به اونها بپردازیم. همکنون سوالاتی در دست بنده قرار داره که اولین سوالمون در برنامه امروز ما اینه که خواهری دارن میپرسن اگر به علت بیماری و یا عادات شرعی و یا غیره نتوانیم رمضان رو روزی بگیریم، آیا ثواب قضا یا وقتی که قضا گرفتیم آیا ثواب اون با روز رمضان برابر هست یا نه؟ بله، مشخصه. به هر حال ایشون دارن از اینو میپرسن که کسانی که به علت عذر شرعی نتونن، به هر حال مسافر باشن، بیمار باشن یا هر چیزی دیگه، روزه نگیرند در ماه مبارک رمضان، حالا بخوان قضا رو بگیرن در ماه‌های بعد از ماه رمضان، آیا این ثواب قضا براشون نوشته میشه یا همون ثواب ماه مبارک رمضان؟ طبعا میدونید که روزه گرفتن در وقت خودش بنا به دستور شریعت خب خودش اجر خاص خودش رو داره، یعنی هم این که شما امتثال پیدا کردین در زمان خودش، در وقت خودش و عبادت رو به اون چنانچه به هر حال شروطش بوده انسان به جا میاره، خب طبیعی است. اما وقتی که انسان نتونه این کار رو انجام بده، حالا این برمیگرده به این که این عذر شرعی بوده یا نه. حالا سوالی که مطرح شده درباره عذر شرعی است، یعنی این که شرعاً ایشون اجازه داشتن که این روزه رو نگیرن، شرعاً اجازه داشتن که روزه اون روز رو به تأخیر بندازن، حالا به علت بیماری و علت مریضی و سفر و یا عادات شرعی و یا هر چیز دیگه. پس آیا ثواب اون قضا رو و این ثواب ادا برابر هستند با هم دیگه یا نه؟ در یک حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند اذا مرض العبد او سافر كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا او کما قال صلی الله علیه و سلم. حدیث متفق علیه هست که می‌فرماید وقتی که بنده بیمار بشه و یا اینکه مسافرت کنه و نتونه یعنی اون عبادت خودش رو در زمان خودش یا به جا بیاره، یعنی از عذر شرعی استفاده کنه، کتب له مثل ما کان یعمل، یعنی اجر و ثوابش براش نوشته میشه همانند اون چیزی که در زمان صحت و سلامتی یا عدم سفر انجام میداده. این حدیث اینو میرسونه پس انما الاعمال بالنیات دیگه. همین اون رو یک اصل هست که انسان بر اساس نیتی که داشته و داره طبعا اجر و پاداش براش در نظر گرفته میشه. کسی که عادت داشته و به هر حال طبق عادتش نمازاش رو سر وقت میخونده، با جماعت میخونده، حضور پیدا میکرده در مساجد و همچنین روزه‌اش رو میگرفته، حالا سفر مانع شده، یعنی که اصلا خواب افتاده باشه نتونسته مسجد برسه یا به علت بیماری نتونسته مثلا نماز قیام شبش داشته باشه و سنت هایی که انجام میداده، خب طبیعی است که این عذر براش محسوب هست و طبق این حدیث اون اجر ثوابی که معمولاً با همون عبادات و انجام عبادات براش می نوشتن الان هم براش چیه نوشته میشه. و همچنین در حدیث دیگری است که باز روایت شده، حاکم اون رو تصحیح کرده، اذا كان ان العبد اذا كان على طريقة حسنة من العبادة ثم مرض قيل للملك الموكل به اكتب له مثل اعماله اذا كان طليقا او كما قال صلی الله علیه و سلم. همچنین وقتی که بنده عادت داشته عمل نیکی رو انجام میداده و سپس موانعی براش ایجاد شد، یعنی بیمار شد و نتونست اون کار رو بکنه، دستور داده میشه به هر حال ملک به هر حال موکل یا همون فرشته‌ای که موکل هست اعمال نیک انسان رو مینویسه که اون عمل نیک رو براش یادداشت بشه، براش نوشته بشه.
مثل این که زمانی که صاحی و سالم بودند و این عمل را انجام میدادند. اینا خودش نص هست در این که انسان وقتی که موانعی براش پیش بیاد و نتونست، تعمدی نباشه، اون نیت فعل عبادت رو داشته باشه و حال نتونه که به علتی اون عبادت رو اون انجام بده، پس بدون شک اون اجر و ثوابش براش نوشته خواهد شد. حالا این معمولا در عاداتی است که انسان داره، نمازهای سنت، نماز ضحی هست، نماز قیام هست، روزهای پنجشنبه، روزه گرفتن دوشنبه، پنجشنبه هست و روزهای دیگر به هر حال که سنت و مستحب هست کسی میخواد به جا بیاره. حال چه رسد که یک واجب، یک فرض بخواد انسان انجام بده و طبعا این فرض اگر انسان نتونه در زمان خودش بنا به علتی که پیش اومده باشه براش انجام بده، طبعا براش نوشته خواهد شد. حالا من باب اولا، و زیرا که هست آیا به مجرد این که بیمار بشید ثوابش براش نوشته میشه یا این که زمانی که قضا کنه براش نوشته میشه؟ اون اجر به هر حال در قولی است در مذهب شافعی این که همون ایام که بیمار هست طبق عادات اون اجر و ثواب براش نوشته خواهد شد، هرچند که مطلوب هست در فرائض که چیه؟ قضاشو به جا بیاره. پس وقتی که انسان بنا به عذر شرعی نتونسته فعلی رو ادا کنه، قضاش ثوابش همون ثواب ادا خواهد بود ان شاء الله تعالی. برمیگردیم به سوال بعدی ما که مطرح کرده و پرسیده شده: آیا پیرمردی که نتونه روزه بگیره کفاره اون رو میبایستی چگونه پرداخت کرد؟ میدونید که به هر حال روزه برای شخص مکلف، کسی که حالا شروط اون رو داشته باشه و من جمله شروط عقل هست و بعد از اسلام طبعا، و همچنین توانایی بر روزه گرفتن از شروط وجوب میتونه باشه. توانایی روزه گرفتن یعنی ببین طرف اون قدرت روزه گرفتن را داره، اون رو از پای در نمیاره روزه گرفتن. و حالا بنا به این شروط کسی که عمر ازش گذشته و به حد رسیده که نتونه روزه بگیره، حالا 13-14 ساعت یا بعضی موقع در بعضی مناطق 16 ساعت پیاپی انسان چیزی نخوره و ننوشه، خب افرادایی هستن یعنی پیرمردها و پیرزنها، اینا طبیعی است که شاید نتونن به این حالت بمونن و اون ضعف براشون بیاره و هر حال اینکه مشکلاتی براشون ایجاد بشه. خب اینا حق دارن که بنا به فاقد این شرط که هستند بنابراین چه روزه رو بخورن. و علی الذین یطیقونه فدیه طعام مسکین. و چنانچه یکی از به هر حال از مفسرین ابن عباس رحمه الله میگه که کسانی که روزه براشون مشکل ایجاد میکنه و نمیتونن روزه بگیرن، اینا حق دارن که چیکار کنن؟ فدیه بدن. ببینید بیمار یا کسی که نمیتونه روزه بگیره، کسی که در حدی از پیری رسیده نتونه روزه بگیره، ما بگیم که شاید بر چند نوع داشته باشیم. پیرمردهایی هستن یا پیرهایی هستن که ذهنشون سالم هست، فکرشون عالی هست، تشخیص میدن، میدونن که حالا این ماه مبارک رمضان، میدونن که روزش واجب هست، هیچ مشکلی ندارن در شناخت و در فهم و در شعور و در درک و اینها. خب اینها طبعا روزه براشون واجب میشه و از اونجایی که حالا نمیتونن روزه بگیرن، به جاش چیه؟ فدیه داده میشه که فدیه در مقابل هر روز یک وعده غذاست که انسان بایستی به فقیر و مستحقین بده. و یک وعده یا این که حالا غذا آماده باشه بده، دعوت کنه کسی رو، یا این که حالا غذای غیر پخته بده تسلیم کنه. در مقابل هر روز یک مد هست که مد رو حساب کردن، یعنی 2 کف دست، یعنی حساب کردن به وزن. در به امروزه بین 1 کیلو تا 1,5 کیلو وزن داره. حالا کسی میخواد برنج بده به عنوان مثال، عدس بده یا اون چیزی که غذای معمول یک شهر باشه، اینه که انسان اون رو به وزن حالا بین 1 تا 1,5 کیلو چیه ایشون میبایستی در مقابل هر روز پرداخت کنن و بدهند به عنوان فدیه کسی که نتونسته یا نمیتونه روزی بگیره. اما پیرمردی که یا پیری که این شعور نداره، این احساس نداره، نمیدونه، ببخشید،
و نمیفهمه که حالا ماه رمضان هست یا نیست، یا واجب هست یا نیست، یا اینکه خیلی بعضی موقع فرزندان خودش رو نمیشناسه، بعضی موقع به هر حال حرفای غیر منسجم بیان میکنه. یعنی کسی که شما میدونید تقریبا عقل و فهمش از دست داده، این دیگه روزه براش واجب نیست و روزه براش واجب نمیشه، زیرا که شرط وجوب هر عبادتی فهم هست، عقل هست، این که عقل داشته باشه. پس ایشون مخاطب نیستن و اینها وقتی مخاطب نباشند یعنی فریضه ای بر اونها نیست و وقتی فریضه نباشه طبعا فدیه هم نیست براش. دیگه لازم نیست که شما به جای اونها حالا بخواید فدیه پرداخت کنید، زیرا که ایشون در حدی از فهم و شعور و درک نیستن. حالا گاهی که براش پیش میاد، گاهی به هر حال این فراموشی بهش دست میده، برمیگرده به حالاتی، اکثر حالاتی که هست. اگر اکثر روز مثلا میدونست اون روز براش بجاش پرداخت میشه، اگر مدتی متوجه شد که اصلا حال خودش نیست، نمیتونه بفهمه، خب اون زمان چیه؟ مرفوع القلم هست. اینجاست که پس باید توجه داشت. اینطور نیست که هر کسی، هر پیر مرد یا پیر زنی که زنده باشه، پدر مادر، پدر بزرگ، اینها بگیم که براشون فدیه واجب میشه اگر روزه نگیرن. نه، این برمیگرده به حالت صحت، به حالت فهم اینها. اگر چنانچه عرض شد در فهم مشکل داشته باشن، حالا میگیم روزه براشون نیست و فدیه هم وجود نداره. امیدوارم که به هر حال جوابو گرفته باشند برادر یا خواهرمون. بعد از دوستان میفرمایند که آیا تغییر اسم بچه در شفا یافتنشون اثر داره؟ بنا به این سوال نه، هیچ اثری نداره. این که یک فرزندی بیمار شده باشه، بیمار بشه، حالا شما اسمشو تغییر بدید، درست بشه حالش. که بگیم نقشی داره در به هر حال تغییر قضا و قدر و اینها، خب نه، اگر کسی این اعتقاد داشته باشه خطرناک است، اصلا شرک میاره برای انسان. چون چیزی نیست که بگیم بله اسم جایز است که تغییر بدن، جایز تغییر بدن، خصوصا اگر اسمهایی باشه که معنای بد داشته باشه در بین یک قوم، یا این که سبب حالا یک نوع تفاخر و تباجل باشه. در این صورت درست نیست. مثلا حضرت علی رضی الله تعالی عنه وقتی که حضرت حسن تولد شدن، اون رو به هر حال حرب نامیدن. رسول الله صلی الله علیه و تشریف وقتی که به هر حال تشریف فرما شدن به محل و فرمودن فرزندم کی رو نام براش انتخاب کردین؟ فرمودن حرب، گفتن که حرب، فرمودن نه خیر، پسر من حسن هست. و همچنین به حضرت حسین فرمودن نه. وقتی که حضرت علی این رو نام اختیار می‌کردن، از رسول الله صلی الله علیه و چیه قبول نمی‌کردن، بلکه نامشو تغییر می‌دادن به چی؟ به حسن و حسین. و همچنین یکی میاد میگه که اسمتون چی هست؟ میگن که حزن یا حزن، میفرمایند که نخیر، اسم شما سهل هست. ببین رسول الله با وجود بزرگ بوده، اما اونم میگه که نه، من اسمی که پدرم برام اختیار کرده عوض نمیکنم یا رسول الله. و همین امر طبعا باعث میشه که چنانچه در حدیث ابن مسیب هست که این امر حزن در بین اینها مونده. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه انشالله مطلب رو دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم. برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود، تغییر اسم جایز هست یا نه، یا اینکه اعتقاد داشته باشیم در شفا آوردن اثر داره. عرض شد که چنین چیزی نیست و این اعتقاد بسیار اعتقاد خطرناکی است که به شکل منجر میشه که فکر کنیم ما قضا و قدر رو با این صورت میشه عوض کرد. چنین چیزی صحیح نیست، بلکه قضا و قدر سبقت گرفته شده. و اما این تغییر اسم در بعض موقع اثراتی در نفس انسان داره. ببین انسان فکر میکنه که به هر حال، یعنی تفاعل میکنه که اگر این کار انجام بدم به این نتیجه خواهم رسید، تفاعلش بر اینه. اگر این نامشو تغییر بده به نظرش حالا به این صورت براش پیش میاد. این اعتقاد نیست که حالا تقدیر عوض میشه، نه، این به هر حال رضایتی است که انسان خودش از این تصمیمش به دست میاره، یعنی خودش رو داره قانع میکنه به این وسیله، با این روش. اما این که اصالت داشته باشه، این که بگیم این حقیقت داشته باشه، نه، این به هر حال
یکی از خواستهای نفسی است که انسان وقتی بهش برسه به هر تسلیمش میشه، تموم شه، اعتقاد میکنه که تموم شد، عالیه. همین امر فکر میکنیم که این اثر داشته، در صورتی که چنین چیزی نیست و خب به هر حال میدونید که همه این مسائل به دست خداوند عزوجل هست. سوال بعدی ما میگه که اگر کسی وارد مسجد شد دید که نماز جماعت تمام شده، آیا منتظر کسی بشه که جماعت دوم باش بخونه بهتر هست یا اینکه به تنهایی نماز خودش رو بخونه تا اینکه نماز واجب هر چه سریعتر انجام داده باشه؟ کدوم بهتره؟ خب سوالشون مشخص هست. وقتی انسان وارد مسجد بشه و نماز رو خونده باشن، اگر شما وارد مسجد شدید که نماز خونده شده و متوجه هستین که حالا یکی داره وضو میگیره یکی داره میاد، خب در این صورت شما منتظر بمونید که نماز جماعت دومی برپا بشه و خب بهتره و افضلتره، بنا به این حدیث که رسول الله صلی الله علیه و آله نماز یک فرد با کسی دیگه بخونه بهتر از نماز تنهاییش هست و کسی که با 2 نفر بخونه بهترش، نمازش بهتره از نماز کسی که با 1 نفر خونده و به این صورت فصل ثواب یک جماعت رو خواهد برد. البته توجه داشته باشیم که ثواب اون جماعت اصلی که 27 برابر هست طبعا براش قید نخواهد شد، بنا به تساهلی که داشته، بنا به تأخیراتی که داشته، بنا به هر حال ازش خیراتی ازش گذشته. حالا اگر هم نیت داشته بر اساس نیتش ببره، ولی به هر حال عموم بر این هست که جماعت دومی که در مساجد برپا میشه به مانند جماعت اولی که سبقت گرفته ازش چه اون اجر رو در اجر ثواب چه برابر نخواهند بود، هرچند که از نماز خودش ثوابش بیشتره جماعت خوندنش. و این اصل هم داره. رسول الله صلی الله علیه و آله در مسجدشون نماز خوندن، مشاهده فرمودن که 1 نفر در یک به هر حال کنجی نشسته و نماز نمیخونه با اینها، یعنی که نماز نخونده با اونها. ازش سوال کردن، فرمودن من نماز خوندم. البته این حدیث دیگر است که برای تکرار جماعت هست. یه روز کسی وارد مسجد شد که نماز نخونده بود، دیر رسیده بود. رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودن که کسی هست که صدقه کنه بر این، یعنی با این نماز بخونه، نماز دوم، جماعت دوم. رسول الله صلی الله علیه و آله اجازه فرمودن که در مسجدی که نماز جماعت برپا شده نماز جماعت دومی هم برپا بشه تا اینکه این ثواب جماعتی براش نوشته بشه. این دلالت بر این داره که نماز جماعت دوم در مساجدی که حالا جماعت برپا میشه جایز هست و درست هست. البته شروطش اینه که طبعا حالا یک عناد نباشه که افرادهای مختص بخوان جماعت، یعنی بگن ما جماعت اول رو قبول نداریم، امام رو قبول نداریم، بخوان نه، مسئله این نیست. آخه مسئله عادی بودن مسئله هست. این که حالا من و شما نرسیدیم مسجد میخوایم جماعت دیگه بخونیم، هیچ قصد سوی هم نیست. حالا اون حکمش فرق میکنه، مسئله چیز دیگری هست که بگیم جایز نیست. اما اینکه کسی عادتاً به هر حال حالا نرسید به یک علتی و جماعت میخوان بخونن، این جایز هست و درست است. آیا اون ثوابش داره؟ بگیم که گفتیم که ثواب داره. آره ایشون فرمودن که بهتره که تنهایی بخونه یا نه. عرض شد که اگر تنهایی بهتر بود رسول الله صلی الله علیه و آله اجازه نمیفرمودن که کسی صدقه کنه براش، اون فردی که تأخیر کرده بود در نماز به هر حال یا دیر رسیده بود، بلکه فرمودن که نماز جماعت باش بخونه. معناش اینه که پس نماز جماعتش بر نماز تنهاییش فزونی پیدا میکنه، در اجر و ثواب و افضلیت هست براش. پس اینجاست که میگیم که نه، اگر کسی داره وضو میگیره، داره وارد مسجد شده، ازش اطلاع داره، دوستش هست، با هم بودن میخوان بیان، خب منتظرش میشه که نماز جماعت با هم بخونن. اگر کسی نیست و حالا میخواد منتظر بمونه، خب 5 دقیقه 10 دقیقه ربع ساعت میخواد منتظر بمونه، در این صورت بگیم اولاتر اینه که چیه، نمازش رو در وقت بخونه، خصوصا اگر وقت داره به پایان میرسه. این دیگه وجوب بعضی موقع وجوب پیدا میکنه که انسان هر چه سریعتر نماز خودش رو چیکار کنه، بخونه. اما اگر وقت باشه و ایشون انتظاری دارن از کسی به هر حال که وارد مسجد شده باشه باش جماعت بخونه، خب این افضلتر این هست که نماز دوم جماعت خونده بشه. در بعضی از مذاهب اسلامی رحمهم الله جمیعا اینه که
میفرمایند نماز دوم جایز نیست. البته علما و فقها و مجتهدین به هر حال دین فرمودن که طبعا این دلیل قوی نداره و چنین چیزی نیست، بلکه بنا به اون حدیثی که بر نقل شد و صحیح هست اینجاست که نماز دوم اگر برقرار بشه درست است و صحیح است و مانعی ایجاد نمیکنه. یک هست که احیانا در همین باب کسی وارد مسجد میشه، میدونه که انسان به هر حال امام به تشهد نشسته، دارن تشهد رو میخونن، حالا این فکر میکنه که حالا این دارن جواب سلام میدن، نمازش آخر هست، مثل اینکه نماز نرسیده باشه، منتظر میمونه که امام سلامو بده بعد بخواد نماز دومی بخونن. این کاملا اشتباهست و خودش داره از همون خیرات نماز اول محروم میکنه و حالا درسته که آخر هست. رسول الله صلی الله علیه و آله در فرمود وقتی که وارد مسجد شدید اون چیزی که درک کردید با امام بخونید و اون چیزی که فوتید خودتون بخونید. این در یک حدیث هست که دستور داده که چگونه انسان بخونه و نه اینکه ما منتظر بمونیم تا اینکه امام به هر حال حالا سلام بده یا اینکه رکعت دوم مطمئن بشین رکعت دوم هست میخواد بلند بشه. نه، معنی نداره. شما هر زمانی که به امام رسیدید تا زمانی که سلام نداده از نماز خارج نشده شما اجر و ثوابتون نوشته خواهد شد، یعنی همون سبقت گرفتنتون، جمع اول نوشته شدنتون، همه اینها براتون فایده هایی هست، اجرهایی است که اگر این کار کسی نکنه ازش فوت میشه. پس سنت اینه، مستحب اینه که وقتی انسان وارد مسجد شد اگر به تشهد نشستن خودشو برسونه به اونها، به این جماعت، نه اینکه منتظر بمونه بخواد نماز دومی رو بخونه، مگر اینکه حالا نمازهای مسجد راه باشه، مسجد جای دیگه باشه که معلوم نباشه حالا این جماعت اول و دوم هست که منتظر دوستانش باشه، اینجا دیگه مانعی ایجاد نمیکنه، چندان تفاوتی نداره و مانعی نیست، مشکلی ایجاد نمیکنه. بله. یک سوال کننده است که میفرمایند یکی از دختران عموم که از مادرم شیر خورده، بله از مادرم شیر خورده، بعد پسر عموم که از او کوچکتره از من خواستگاری کرده، آیا میتونیم با هم دیگه ازدواج کنیم؟ شنیدم که اگر این دختر عموم که کوچکتر باشه از اون کوچکتر باشه نمیتونه، از اون بزرگتر میتونن. یعنی اون که خواستگارش اومده. ببینید خانم، اولا باید خیلی توجه داشت خانم هایی که بچه رو، اطفال رو شیر میدن، باید خیلی توجه کنن که این دارن به هر حال دارن یک گامی برمیدارن که محرمیت و حل و حرمت در پشتش هست. باید خیلی توجه کنن و حریص باشن و این رو به فرزندان و به دیگران نقل کنن تا اینکه به هر حال اختلاط پیش میاد، مسئله ازدواج پیش میاد و خدای نخواسته محرمیتی در عین ازدواج به هر حال اثبات نشه. خیلی میبایستی انسان برحذر باشه برای خصوصا در زمانی که میخواد شیر بده. و حالا دیگه الحمدلله البته جامعه فرق کرده، مثل جامعه گذشته و قدیم ها نیست و مردم به هر حال بیشتر متوجه هستن و شیرهای مصنوعی که وجود داره جای این رو گرفته. اما خب حکم مشخص هست و انسان میبایستی این احکام رو بلد باشه. این برادر، این خواهرمون که حالا پسر عموش خواستگارش هست، در صورتی که خواهر اون پسر دارن شیر خورده از مادر ایشون، خواهرم اون دختر عموتون طبعا یکی از اعضای خانواده شما به حساب میاد، یعنی یکی از خواهران شما هستند. خود اون دختر که از شما شیر خورده، از مادرتون شیر خورده، حالا ایشون خواهر شما به حساب میان، در خانواده شما محرم هستند با مادرتون، با پدرتون، با به هر حال که عموش بوده و با برادرانت، همه اینا محرم هستند و ایشون با هیچ کدوم از برادران شما نمیتونن ازدواج کنند. اما دیگر بچه های عموتون، دیگر برادرانش یا خواهرانش طبعا میتونن وصلت داشته باشن با یکی از فرزندان شما از خانواده شما. پسر عموتون که خواستگارتون که از شما خواستگاری کرده، حالا چه بزرگتر باشه چه کوچکتر باشه، ایشون برای شما میتونه با شما ازدواج کنه.
و انشالله که ازدواج مبارکی هم باشه و هیچ مانع شرعی هم وجود نداره. شما برای اون پسر دختر عمو هستین، همچنان که ایشون برای شما پسر عموست و هیچ محرمیتی هم به وجود نیومده. اگر شما از مادر ایشون شیر خورده بودین، بله شما میشودین خواهر ایشون، نمیتونستین. اما خواهر اون که از مادر شما به هر حال شیر خورده، در خانه شما شیر خورده، جایز است. البته اینو داشته باشیم به شرط توفر شروط. زمانی شیر خوردن مقبول هست در نزد جمهور فقها و علمای ما اینه که این شروط داشته باشه، این که کمتر از 5 بار نباشه، یعنی 5 بار به بالا باشه. شرط دوم این که این بچه‌ای که داره شیر میخوره عمرش از 2 سال بیشتر نباشه، زمان شیرخوارگی باشه، زمانی باشه که عرفاً به هر حال اون چیزی که محدد شده حولین کاملین، این که کمتر از 2 سال باشه، زمانی باشه که شیر نقش داره در به هر حال در رشد و نمو این طفل و کودک. اما وقتی که بعد از این باشه دیگه اون غذاست که داره کار خودش میکنه. گفتن که اثری در شیرخوردگی اثری پیدا نمیکنه. خب سوالات زیادی میاد بعضی موقعی که میگی که مرد میگه که به هر حال حالا همسرش خورده و از این مسائل میگه نقشی نداره، اثری نداره، ولی به هر حال اون چیزی که هست این توفر این 2 شرط هست، اینکه کمتر از 2 سال داشته باشه و اینکه بیش از 5 بار به هر حال این شیر بخوره از یک زن تا اینکه بشه محرم اون خانواده. حالا اگر این شروط متوفر باشه و این شروط به جا اومده باشه، میگیم حالا این فرزندی از خاندان شما به حساب میاد و شما با اون فرد، حالا چه دختر باشه چه پسر باشه، نمیتونید ازدواج کنید. اما برادرانش کاملا و خواهران اون مانعی نداره. این فکر که حالا هیچ اصالتی نداره که بگین حالا اون کسی که شیر خورده ما بعدش میشه محارم همه، ما قبلش نه چنین چیزی نیست، این اصالت نداره اصلا. این نمیدونم از کجا رسیده البته، خب و چنین چیزی نیست. و اما خود اون، بله خود اون میشه محرم برای شما و شون. سوال بعدی ما این که برای خواهر میفرمایند دختری هستم که هنوز ازدواج نکرده هم و چند تا برادر هم دارم، پدرمون تازه میگه فوت کرده، خب خدا رحمتش کنه، و در حضور یکی از برادرانم گفته که منزلی که در زندگی میکنیم مال دخترم هست، برای دخترم، چون ازدواج نکرده، اما هیچ نوشته‌ای و اسناد و مدارکی وجود نداره. حالا حکم چیست؟ خب ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه این سوال رو انشاءالله جواب خواهیم داد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود. خواهری فرموده بودن که پدرش به هر حال وصیت کرده منزلی که درش زندگی میکنن برای دخترش باشه و ایشون برادرانی هم دارن که حالا یکی از اینها دارن میدونن ظاهرا و بقیه اطلاعی از این امر ندارن. آیا این درست هست یا نه؟ ببینید خواهرم، علما اختلاف دارن در وصیتی که یک فرد برای یکی از میراثبران داره میکنه که بخواد یکی از ورثه رو ترجیح بده بر دیگری و قسمتی از مال خودش رو بهش بده. و اولا که وصیت میدونید که فرد حق نداره بیشتر از 1/3 مالش رو وصیت کنه و ببخشه به کسی، حالا بغض نظر که وارث یا غیر وارث باشه. اون چیزی که وصیتی به هر حال پذیرفته هست و قبول میکنن اینی که بیش از 1/3 نباشه، بقیه حق میراثبران هست که میبایستی بهشون برسه و به حساب نصیب خودشون است. حالا مسئله دوم که این وصیت که 1/3 حالا اجازه داده شده، اگر کسی به ورثه بخواد بده آیا جایز هست یا نه، این خلاف است بین فقها. منهم و از این فقها کسانی هستند که میگن اصلا وصیت برای وارث به هیچ عنوان درست نیست و صحیح نیست، زیرا که بخشیدن حق اونهاست به یکی دیگر، یعنی اون شخص میراث بر حق خودش میگیره مانند اونها، مانند بقیه،
و چیز اضافی هم دارن بهش میبخشن که از مال اون هاست، اصلا از مال خود ورثه است. یعنی از خودش که کم نشده بلکه از اونها کم شده. در صورت اگر وصیت برای اجنبی باشه از همه اینها کم میشه، از همیشون یک حد کم خواهد شد. هر کسی که به هر حال نصیب شده سومش که وصیت شده میره ازش. این یکی از گروهی از فقها هستن. گروه دوم این که میگن که درست هست، صحیح هست، اما به شرط رضایت دیگر ورثه. این که اگر دیگر ورثه اجازه بدن که حالا این زمین، این خانه، این منزل مال خواهرشون باشه، خب مانعی نداره. اما اگر اجازه ندن دیگه این برمیگرده به اینکه جزء میراث به حساب میاد و هر کسی حق خودش رو داره. حالا بعضی راضی شدن، اونایی که راضی از میبخشن، اونایی که راضی نیستن هم نمیبخشن. این حرف دیگره. زیرا که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند که ان الله اعطى كل ذی حق حقه فلا وصیت لوارث او كما قال صلی الله علیه و سلم. این که خداوند اونهایی که مستحق هستن حق خودشون رو بیان کرده و بهشون داده و وصیتی برای وارث چیه وجود نداره، نیست. این حدیثی است که به هر حال صحیح دونستن و صحیح کردن و در سنن اومده و بنا به این و بنا به صحت بودن این حدیث پس وصیتی برای وارث گفتن چیه درست نیست. و اگر هم درست باشه مربوط مشروط هست به این که دیگر ورثه اجازه بدند، یعنی رضایت بدن که این برای خواهرشون باشه، مثل که حق خودشون رو بخشیدن. اینجا مانعی نداره. اما و اینکه ایشون پدر حق داشته باشه گفتن که نیست. به هر حال شما این میتونید به برادرانتون مطرح کنید و اگر اینها رضایت دادن که فبه و نعمه، و اگر رضایت ندادن دیگه به هر حال حالا چون دلایلی هم وجود نداره، خب بهتره که اینکه خب اون کسی که راضی است حقش بهت میبخشه، اون کسی راضی نیست هم حق خودش چیه میگیره. و اولتر اینه که شما به هر حال جنگ و جدلی نداشته باشین و بلکه به رضایت بدین به اون چیزی که نصیبتون شده. والله اعلم. حالا میتونید که به هر حال اون کسی که شنیده، اون برادری که شنیده، حالا 2 نفر باشن گواهی میدن به بقیه که خواهرمون به هر حال این حقش هست زیرا پدر بهش داده و که رضایتشون رو بگیره. حالا این بشه که یک نوع صلح هست. اما اینکه عداوت و دشمنی و شکایت و این چیزا باشه شاید به صلاح نباشه و به صلاح هم نیست. طبعا اون چیزی که مهم هست وجود ارتباط خواهری و صله هست که لازمه انسان حفظش کنه. بله. شبیه این هستی که از میفرمایند که یکی از نزدیکانم فوت کرده. ببخشید سال بعدی است که میگه یکی از نزدیکانم فوت کرده، من مسافر بودم و نتونستم براش برسم و نماز بخونم و مدتی من از اون گذشته. آیا میتونم سر قبرش نماز بخونم یا نه؟ این هم یک خلاف است. البته کسی که عزیزی رو از دست داده و نماز نخونده بخواد نماز بخونه، این که نماز تو شهرش باشه سر قبرش بخواد بره نماز بخونه جایز هست، این وارد شده. حالا ولو این که نماز خوندن براش، خیلی به هر حال مسلمانان برای اون نماز خوندن برای میت، حالا این میخواد خودش نماز بخونه، این وارد است. رسول الله صلی الله علیه و سلم از بقیه گذشتن، یک قبری رو مشاهده فرمودن که تازه دفن شده، فرمودن قبر کی هست، اون رو بیان کردن، فرمودن خب چرا منو خبر نکردین و بر اون نماز خوندن. یا اینکه بگیم یک کسی بوده که به هر حال خادم مسجد رسول الله صلی الله علیه و سلم بوده و رسول الله صلی الله علیه و سلم اون رو میشناخته، فوت میکنه نیمه شب، طبعا رسول الله صلی الله علیه و سلم رو خبر نمیکنن زیرا که حالا نیمه شب بوده، اینها خودشون دفن میکنن، نماز میخونن، دفنش میکنن. اما رسول الله صلی الله علیه و سلم روز بعد که متوجه میشه و اونها رو سرزنش میکنه که سزاوار بود که منو خبر کنید تا من به هر حال براش نماز بخونم و دعا بخونم. اینجاست که بازم رسول الله صلی الله علیه و سلم میره سر قبرش و همونجا براش چه نماز بخونه. پس اینه که نماز خوندن بر میتی که نمازم خونده شده سر قبرش جایز هست و درست هست و خلافی نیست درش. اما اینکه مدت چقدر گذشته باشه، باز علما به هر حال قولهایی دادن و قولهایی دارن و گفتهایی دارن که حالا بعضی میگن که طبعا میبایستی حد اکثرش از 1 ماه نگذره، بعضی میگن از 3 ماه نگذره. و اما قول اون چیزی که ترجیح داده شده، حتی شیخ ابن عثیمین رحمه الله باز میفرمایند که مقید به این نیست که حالا چه مدتی، خب طرف نبوده 1 سال هم بوده، الان
به هر حال میخواد سر قبرش بره نمازش بخونه، میتونه بره، مانعی نداره. البته در مذهب شافعی نماز غایب هم هست، نماز غایب هست و مشروط نیست که حتما نماز نخونده باشن، کسی نماز رو نخونده باشه. در مذهب شافعی چنین چیزی نیست. حالا عزیز دست داده شما میتونید غیاباً براش نماز بخونید و مانعی هم نداره ولو که نماز خونده باشن. خب در این صورت دیگه طول هم که بکشه شما لازم نیست که برید سر قبرش نماز بخونید. این به هر حال در مذهب شوافع هست. خب فرمودن که پس کسی که حالا بخواد سر قبرش نماز بخونه ولو اینکه چند ماه طول کشیده باشه میتونه بره سر قبرش نماز بخونه و درست است. اما یک شرط قشنگی ذکر کردن شیخ ابن عثیمین رحمه الله، فرمودن که این برمیگرده به این که این فرد اون زمانی که این فوت کرده اهلیت نماز رو داشته یا نه، یعنی بوده و اگر نماز میخونده نمازش درست بوده یا نه. خب یعنی فکر میکنید که مثال هم میزنه کسی مثلا 10 سال قبل از این فوت کرده، الان این شخص میان، این شخص 20 ساله هست میخواد نماز بخونه، خب یعنی زمانی که فوت کرده این 10 ساله بوده. حالا کسی برعکس باشه، یک 20 ساله میاد میخواد نماز بخونه برای قبری که 30 سال قبل از این فوت کرده باشه، خب اون نبوده، 10 سال قبل از که به هر حال شما تولد بشید این فوت کرده، خب این حق نداره نماز بخونه. حالا کار این مسائل زیاد نداریم، به هر حال هرچند که قید بسیار زیبا و قشنگ هست، اما بگیم که نماز غایب یا نماز سر قبر جایز هست. شما اگر نبودید الان دیگه فکر نکنم که چندان دیر شده شاید حالا 2 ماه 3 ماه کشیده باشه، شما میتونید برید اونجا و براش نماز بخونید و دعا بخونید. برادرم نماز میت یعنی در اصل یعنی دعا و نگفتن امانت که این نماز سر قبر خوندن با اون نمازی که نهی شده فرق میکنه. اون نمازهای سنت تطوع همون نمازی که خودمون میخونیم رکوع و سجود اینا داره، اما نماز میت میدونید که این چیزا نداره، بلکه دعاست برای میت، یک نوع دعاست. پس این دعا شما میتونید حالا سر قبر باشه، در منزل باشه، هر چه باشه شما اینو بخونید و لازم هم نیست، شما میتونید ببینید هر روز هر شب در نماز قیامتون، در نمازهای به هر حال بعد از خوندن قرآن، بعد از دعایتون که میخونید نمازها، شما میتونید دعا کنید برای میتتون، برای این آقایی که فوت کرده، برای دیگران، برای آبا و اجدادت. خب میرسه و اونها هم فیض خواهند برد. پس لازم نیست که حتما حالا شما بخواید حالا نماز میت براش بخونید. مثلا شما میتونید برید در خونتون در هر جایی که باشید چیه براش نماز بخونید و این هم صحیح هست و درست هست ان شاء الله تعالی. یک سوالی است در باب معاملات که برادرمون فرمودن اگر ما به هر حال قطعات وسایل نقلیه داشته باشیم که اصلی نباشه و میتونیم در کنار اصلی اون هم بنا به قیمتی که حالا به نفع مشتری است اون رو بفروشیم، آیا این درست هست یا نه؟ این کلاهبردی به حساب نمیاد، کلاهبرداری به حساب نمیاد. ببینید من فکر کنم این سوال قبلا هم ذکر شده باشه اما در حال بازم رسیده و عرض میکنم که اون چیزی که در معاملات شرعی یک اصل هست این که انسان صداقت داشته باشه در معامله، قصد کلاهبرداری و دروغ و این چیزا نباشه درش. و زیرا که در قانون معاملات میاد که بعد از اینکه حکم خیار و الغا کردن یا فسخ کردن عقد معامله و اینا هست میفرمایند که فان صدقا و بینا بورک لهما، اگر اینها صادقانه با هم دیگه رفتار کنند، صادقانه مسائل رو بیان کنند، این کار یا این معامله چیه؟ برکت خواهد داشت. و اگر دروغ بگن و کتمان کنن و خیلی عیوبها رو از زندگی بپوشانن، طبعا این برکتش محو خواهد شد. پس اون چیزی که در اصل حال معاملات شریعت هست عدم یعنی کلاهبرداری، عدم دروغ گفتن این هست، یعنی صداقت وجود داشتن، این رو میبایستی مراعات کرد. خب وقتی شما دارید ببینید آقا من 2 نوع یا از اون چیزی که شما میخواین، از این جنس که شما میخواین من 2 نوعش دارم، این است اصلش که حالا ما میگیم از وکالت آوردیم، خب قیمتش هست مثلا حالا 5 میلیون تومان و این چیز دیگری که ما آوردیم خب شبیه اون هست که در بازار وجود داره، قیمتش مثلا 1.5 میلیون است. ببین خب شما تفاوتش 3.5 تفاوت داره الان.
شما هر کدوم میخواستید میتونید بگیرین، این هست اینم هست. این صداقته، این صدق پیدا و این مانی نداره. و از طرف دیگه شما یه جنس رو که آوردین که حالا شبیه اون است، به اسم اون اصلا فروخته نمیشه. اگر به اسم اون اصل فروخته بشه طبعا جایز نیست و حرام است، زیرا که فرد میخواد همون قیمتی رو پرداخت کنه که برای اصل داره پرداخت میکنه. خب در اینجا طبعا یک دروغ است و غل و غش وجود داره دیگه. اما اگر نه شبیه اون هست اما اون نیست، اما از اون یعنی اون که وکیل داره میاره و اون به هر حال به صورت انحصاری در آورده، اون نیست، شبیه اون درست شده و این وجود داره، تو بازارم هست، من میدونم، وکیلم شاید بدونه، چون به اسم وکالت نمیفروشند و یا به هر حال شبیه اون نوشته روش که این شبیه اون هست مثلا، خب مانی نداره. این مشکل نیست، هر کسی راضی است میخره، هر کسی راضی نیست نمیخره. اما مشکل اینه که اگر شما بخواید این رو به اسم اصلی بفروشین، اگر شما بخواید این رو با همون قیمت اصلی بفروش برسونید، ولو اینکه حالا میخواد اون رو تشویق کنید به مثلا خریدن، یک مبلغی بکشید پایین مثلا، خب نه، اینجا این حرام است. اما اگر صداقت داشته باشه و بیان کنید این اصل و این غیر اصل هست، یا بگید این از فلان شرکت اومده، این از شرکت دوم شبیه اون هست مثلا، این معنی نداره. این رضایت مشتری بر این بوده که این رو از شما بگیره، پس هیچ مشکلی وجود نداره درش و هیچ مبانی هم نیست که بگیم که حالا شما حق نداشتین همچه کار کنید. نه، مانی نداره و شما معاملتون هم درست هست و صحیح هست و کلاهبرداری درش وجود نداره. بله. میگی که شاید آخرین سوالمون باشه، میگی که در مجلسی نشسته بودیم که شخصی وارد مجلس شدن و معمولا میگه در منطقه ما رسم اینه که در مجلس افراد بلند میشن و به قصد احترام از اون به هر حال استقبال میکنن. یکی از حالا ملاهای مدرن که نوشته میگه که صحبت کردن که ایستادن و برخاستن این در اسلام درست نیست و حرام است. آیا واقعا چنین هست و دلیل حرام بودن چیست؟ این که یک یک احترام هست و یک دوستی رو زیاد میکنه. خب سوالشون مشخصه و اینکه میبینیم که در خیلی از مناطق این وجود داره، این رسم وجود داره که وقتی کسی وارد میشه، از میرسه به هر حال به یک مجلس میخواد بیاد، مردم به هر حال بلند میشن به احترامش و شاید حتی صاحب خونه بیاد اون رو به هر حال بره جلوش و دستش بگیره، بیاد در جای خودش یا در جای به هر حال اون رو ظاهراً ما این سال رو باید بذاریم برای برنامه بعد، زیرا که وقتی برامون نمونده. من عذرخواهی میکنم از اینکه نتونستم جوابشو بدم، اما این ان شاء الله به توفیق الهی این رو میذاریم برای برنامه بعدیمون و همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.